امام حسین علیه السلام از نکته‌ای که من می‌خوایم امروز بگم، اما مدیریت بحران، مدیریت کرایسیس بهترین استفاده کرد و اپورتونیتی که تبدیل کردی بحران را، کرایسیس را به مواقع تبدیل کرد. کلانترین فرصت و کلانترین فایده ای که ابا عبدالله علیه السلام از سرزمین کربلا گرفت و بعد از او حضرت زینب و امام سجاد ادامه داد راه امام حسین را و از این بحران استفاده کرد برپور انداز اوی بود که یزید و یزیدیت را و بنی امیه را رسوا کرد. کلانترین نکته که انسان توجه منومیه که بنی امیه چهره نفاق شی باید برای مسلمان ها باید واضح شد، باید برای امت رسول خدا باید چهره بنی امیه و معاویه و یزید ولی انسان ها باید برای چهرهش برای امت باید واضح شد. مانند امام اشتمی از مو بزرگوار که در محل مامون رشید شیشت از بحران ولایت دهدی استفاده کرد و مامون رشید را چهرهش مسخ کرد برای جهان و برای جهانیان و برای خصوصا برای مسلمان ها و بالخصوص برای شیعان علی ابن ابی طالب علیه السلام. امام حسین بنی امیه را رسوا کرد. امام حسین امات او خلافتی که از شیخین و غیره امده بود او را رای شرکست گرفت. از زنی من برادرانی من او را امات گفت که نه، باید رایی که مسلمین باید اتخاذ کنن، رایی که مسلمین باید بگیره او ایه که باید راه علی علیه السلام را بگیره و او ای است که سیره جدی از مرا که ما میخوایم او را زنده کنم. این کلانترین فرصتی بود که امام حسین و کلانترین هدفشی بود که امزو بحران استفاده کرد، بحران حادثه عاشورا. سوال یک مرحله، سوال چرا امام حسین، چطور امام حسین از یک بحران و از یک کرایسیس استفاده برپور کرد؟ چی خاصیت و چی خصوصیت من امام حسین علیه السلام بود که بحران را و کرایسیس را تبدیل کرد به یک فرصت و به یک اپورتونیتی و به یک موقع بسیار که است خوب و یزید را و یزیدیت را و بنی امیه را که است رسوا کرد. توجه کنید زنی من، اولین نکته ای که امام حسین علیه السلام طرف چی توجه داشت و عمیق و گهره هم توجه داشت و ای بود که امام حسین در مقابل خود دشمن را که است فهمیده بود. یعنی امام حسین دشمن شناس بود. در دیگه معنی یعنی امام حسین علیه السلام مسئله شناس بود، پرابلم شناس بود. در دیگه الفاظ یعنی که امام حسین علیه السلام بحران را متوجه شده بود، مشکل را که است متوجه شده بود. ما همه میترستیم از زنی من اگر میخوایی از بحران ها در مختلف مراحل های زندگی، خانوادگی بگر، سیاسی بگر، اقتصادی بگر، اجتماعی بگر، فرهنگی بگر، اگر میخوایی اینها را تبدیل کنی به یک فرصت، به یک اپورتونیتی، به یک موقع خوب، عزیزان من سروران عزیز، اونجا نمیسته که در مرحله اول ما شما مشکل را باید بفهمید که اول باید مشکل را شما روبرو شونین، اول باید مسئله شناس باید شونین، اول باید پرابلم را باید بفهمیم. پرابلم که وقتی فهمیدیم میتونیم که او را رای حل شی، طرف حل شی که بریم، میتونیم او پرابلم را تبدیل کنیم به یک فرصت، میتونیم تبدیل کنیم به یک اپورتونیتی، میتونیم به ازو که از یک موقع بسیار خوب رو تبدیل کنیم. همزو خاطر مگه اولین نکته دشمن، شناخت دشمن، دیگه معنی شناخت مشکل. یزید در مقابل امام حسین علیه السلام یک مشکل بود، این مشکل را متوجه بود که در مسلمین در کجا مبره، اسلام را در کجا مبره، امت رسول خدا را کسی در کجا مبره، دین رسول خدا را کسی در کجا مبره، توجه داشت، متوجه بود. مانند از بزرگوار که کسانی که مانند ابن عباس ولی انسان ها و دیگه کلانهای مدینه، کلانهای درجه یکی خواصی اونها او چیز را که امام حسین در مابین او میگردیدن، بالی او در میگردیدن، اونها که مابین بال خشت میگردیدن، امام حسین درون خشت کسی در میگردیدن. تمام اهل بیت از مومیتر بود، تمام امامای از مومیتر بود، در موقعی از خود خو، در امزو شرایطی از خود خو اونها مسئله را متوجه مشود، مسئله را که متوجه مشود. لذا امام حسین علیه السلام بصیرت بسیار دقیق نسبت به مشکلات و نسبت به دشمنا که داشت، بینیش بسیار مضبوط و بصیرانه که داشت. انسان وقتی که بصیرت داشته باشه میتونه مردم را هدایت کنه، میتونه بحران را تبدیل کنه به یک فرصت، چی بحران گفتم خانگی باشه در هر فیلد زندگی.